حضور بمب‌افکن‌های توپولوف و سوخو 34 روسی در پایگاه هوایی همدان. بررسی داستان مستقر شدن ناوگان هوایی روسی در ایران برای نجات سوریه در اواسط دهه 90. از مستقر شدن 3 توپولوف 22 و 4 سوخو 34 در ایران تا حمله مشترک هوایی به سوریه و در نهایت اسکورت این ناوگان توسط تامکت‌های ایرانی. اما پیش از شروع بخش اصلی ویدیو امروز، به نظرتون چی میشد که توی کشور یه پایگاه هوایی دائمی برای روس‌ها بود و همیشه تعدادی جنگنده خانواده سوخو توی کشور پرواز میکردن؟ و آیا به نظرتون اگه توی کشور یه همچین پایگاهی وجود داشت، روند تحویلگیری جنگنده های خارجی به ایران ساده تر نمیشد؟ سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. با شروع شدن دوباره آتش جنگ سوریه که بسیاری از خاطرات همکاری‌های ایران و روسیه در سوریه برای ما ایرانیان تداعی میشه، و خب همونجوری که میدونین همکاری نظامی سرگی ایران و روسیه و در اون گوشه کنار کره شمالی همیشه جزو جالب‌ترین داستان‌های نظامی ایران زمین بوده، چون بسیاری از این داستان‌های نظامی بسیار عجیب و غیر ممکن بودن. با توجه به گذشت ورق‌های سیاه و سفید تقدیر، بسیاری از این همکاری‌های مشترک اصلا عمومی نشدن و یا اینکه به فراموشی سپرده شدن. خب یکی از این همکاری‌های مشترک ایران و روسیه هم برمیگرده به اواسط دهه 90 شمسی، یعنی زمانی که سطح همکاری‌های مشترک دو کشور به حدی بالا رفته بود که روس‌ها تعداد زیادی از بمب‌افکن‌ها و جنگنده‌های استراتژیک خودشون رو مثل توپولوف 22، 95 و جنگنده‌های سوخو 35 و 34 رو در پایگاه هوایی همدان مستقر کرده بودند. و برابر احتیاجاتی که در اون زمان وجود داشت، ناوگان روسی در ایران پروازهای عملیاتی خودشون رو بر ضد نیروهای ضد دولتی سوریه انجام میدادن. و در طی این همکاری چند ماهه بود که پای بمب‌افکن‌هایی در نیروی هوایی ایران هم به آسمان سوریه باز شد. و به جز انجام عملیات‌های بمباران‌های هوایی در این کشور، نیروی هوایی ایران به جز در اختیار دادن تخصصی ترین پایگاه هوایی کشور در اختیار روس‌ها، دست به اسکورت، تعمیر و نگهداری از این تجهیزات روسی می‌زد. و خیلی هم جالبه بدونین اون موقع شایعاتی هم مبنی بر تحویل گرفتن تعدادی از جنگنده‌های روسی توسط ایران به گوش رسیده بود. و خب در نهایت بعد از حمله مردم به روس‌های مستقر در این پایگاه بود که در نهایت روس‌ها بعد از چند ماه همکاری مشترک در ایران از کشور خارج شدند. و خب ما در برنامه امروز قصد داریم نگاهی به داستان مستقر شدن جنگنده‌های روسی در ایران زمین و عملیات‌هایی که در سوریه داشتن بندازیم و ببینیم که چرا این نیروها همونطوری که به شکل ناگهانی به ایران اومدن از ایران هم خارج شدن. پس خیلی خوشحال میشم که تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید و امیدوارم از این ویدیوی زیبا لذت ببرید. اولین باری که سوریه تبدیل به این میدون بزرگ رسم شد که بسیاری از قدرت‌های بزرگ منطقه مثل ایران، عربستان، ترکیه و حتی اسرائیل توش مهرهای شطرنج خودشون رو جابجا کردن. بیایم برگردیم به دهه 90 شمسی که نیروهای ارتش آزاد سوریه یا همون نیروهای ضد حکومتی سوریه در این کشور انقلابی مسلحانه رو شروع کردن که زمینه‌سازی یک جنگ داخلی بزرگ در سوریه شد. ولی جریان زمانی بدتر شد که داعش نیز پیشروی خودش رو از عراق به داخل خاک سوریه کشوند تا بتونه بر شرق و غرب رود فرات صندلی حکومت خودش رو بزنه. و خب به دلیل ناتوانی دولت و ارتش سوریه به رهبری بشار اسد بود که پیشروی هر دو نیرو به شکل بی‌سابقه‌ای در حال انجام بود. حتی این نیروها تونسته بودن به دروازه‌های دمشق یعنی پایتخت سوریه فعلی هم برسن. و اینجا بود که درخواست‌های رسمی دولت سوریه به ایران ارائه شد و قرار شد تا ایران در حمایت از سوریه وارد این کشور بشه. ولی خب با گذشت زمان بود که نیروهای ایرانی مستقر در این سرزمین متوجه شدند که نیاز به پشتیبانی هوایی سنگین و پیوسته دارند تا بتونن با استفاده از عنصر قدرت هوایی و مفهومی به نام ایر ساپورت ورق جنگ رو عوض بکنن. پس اینجا بود که ایران دست به ارسال اولین پهپادهای سنگین و نیمه سنگین خودش در این جنگ زد که شاید 129 مهاجر 6 مهمترین این پهپادها در سوریه بودند. ولی خب تجربه جنگ سوریه و سایر جنگ‌ها نشون دادن که درسته که پهپادها میتونن در نقش شناسایی و پشتیبانی نزدیک مفید باشن، ولی خب از لحاظ مقدار حجم آتش مثل بمبارون هوایی هیچگاه نمیتونن مثل جنگنده و بالگردها که تا 8 تن سلاح و مهمات حمل میکنن بمبارون انجام بدن. در کل از لحاظ توناژی و قابلیت‌های حمل سلاح از جنگنده در جایگاه پایین‌تری قرار دارن.
پس اینجا بود که به درخواست فرمانده نیروهای قدس سپاه یعنی شهید سلیمانی قرار شد ارتش روسیه هم که اون موقع لقب دومین ابرقدرت جهان رو به دوش میکشید وارد جنگ سوریه بشه و چند هزار نظامی ارتش روسیه به همراه چندین هواگرد نظامی وارد جنگ سوریه شدند تا با همکاری نیروهای ایرانی از حکومت قانونی وقت سوریه دفاع بکنند. ولی خب ارتش روسیه یک مشکل اساسی در اعزام افغان خودش در سوریه داشت و اونم امنیت و امکانات بسیار کم و قدیمی فرودگاه‌های نظامی دولت سوریه بود. چون نیروهای ضد دولتی سوریه تا دمشق رسیده بودند و ممکن بود جنگنده و بمب افکن‌ها توی خود فرودگاه اصلا شکار بشن. پس اینجا بود که نیروی هوافضای روسیه برنامه‌ای رو برای رفع این مشکل مطرح کرد که از جمله این راه حل‌ها میشه به کمک گرفتن از ایران برای حمله به سوریه اشاره کرد. در واقع روسیه با ارسال ناوگان‌های هوایی مثل توپولوف‌های 22 خودش از آسمون ایران به سمت سوریه به بمبارون مواضع رقبای منطقه‌ای در عراق و سوریه می‌پرداخت و دوباره از آسمون ایران به سوریه برمیگشت. و در عین حال این عملیات روس‌ها بود که ناوگان تامکت ایرانی هم به اسکورت جنگنده‌های روسی می‌پرداختند. و در بعضی از مواقع تعدادی از بمب افکن‌های ایرانی مثل سوخو 24 ها و افشارهای ایرانی هم در این حملات شرکت می‌کردند. ولی خب تنها با چند سورسی پرواز بود که مشخص شد این روش اصلا جوابگو نیست و نمیشه بمب افکن‌های روسی برای هر حمله‌ای چندین ساعت از آسمون روسیه به ایران بیان و بعد برن سوریه و برگردن. چون عملاً هم زمان پروازها طولانی بود، هم فرسایش تجهیزات شدید و هم در نهایت امکان پشتیبانی سریع ممکن نبود. پس ایران و روسیه به یک توافق مهم رسیدن و ایران حاضر شد تنها فرودگاه نظامی خودش رو یعنی فرودگاه نظامی شهید نوشنگ همدان که همین الانش هم جز اولین پایگاه میزبان سوخو 35 های ایرانی خواهد بود رو در اختیار ناوگان هوایی روسیه قرار بده. در واقع با این کار ایران و روسیه بود که مسافت پروازی ناوگان روسی تقریبا نصف میشد و به جز اون هماهنگی‌های رسمی و نظامی چون در داخل خاک ایران انجام میشد، هماهنگی بیشتر بین دو طرف اصلی این جنگ یعنی ایران و روسیه به وجود می‌آمد. و به جز اون هم تکنسین ها و خلبانان ایرانی میتونستن با این جنگنده های روسی که در ادامه بهشون اشاره میکنیم آشنا بشن، حتی در صورت نیاز میشد به شکل زیرمیزی قراردادهای تسلیحاتی ایران هم تحویل ایران بشن و اجرایی اصلا ناوگان جدید ایران خریداری بشن. و خب با موافقت دو طرف بود که نیروی هوایی ایران پایگاه سوم شکاری رو با روس‌ها شریک شد و روس‌ها تعداد بالایی از ناوگان بمب افکن خودشون رو در این فرودگاه مستقر کردند. از جمله این ناوگان میشه به 3 فروند بمب افکن توپولوف 22 اشاره کرد. ناوگانی که بیشتر در لباس ارتش بحث عراق چندین بار برای بمبارون شهرهای ایران وارد کشور شده بودند، ولی این بار به عنوان یک مهمون در ایران حاضر شده بودند. این غول روسی که حدود 43 متر طول و 34 متر بال داشت، میتونست تا 24 تن بمب و مهمات رو در طول یک سورتی پرواز حمل بکنه و به دلیل برد رزمی 2500 کیلومتری که داشت، عملاً میتونست تا اروپا هم برسه و اونجا رو بمبارون کنه. و خب در کل این بمب افکن یه بمب افکن بسیار سنگین و قابل حساب میشه که میتونه تعداد بالایی از بمب‌های سقوط آزاد رو به شکل فرشی به سمت زمین بفرسته. ولی خب این تنها بمب افکن روسی در تهران نبود و روس‌ها 4 فروند بمب افکن سوخو 34 رو ملقب به اردک زشت رو هم در ایران مستقر کرده بودند که این هواپیما هم میتونست تا 12 تن انواع مهمات رو حمل بکنه و عملاً تمامی بمب افکن‌های مطرح روسی در ایران حاضر بودند. ولی خب این بمب افکن‌ها تنها دارایی‌های روس‌ها در ایران نبودند. ولی حتی آخرین نسخه بمب افکن‌های روسی یعنی بمب افکن مخوف توپولوف 95 هم حدود یه هفته‌ای مهمون ایران بود که بعداً به پایگاه حمیم سوریه منتقل شد. و در کل مأموریت این بمب افکن‌ها این بود که بعد از پرواز از ایران با اسکورت جنگنده‌های ایرانی در آسمون سوریه به بمبارون دائمی و سنگین نیروهای مخالف خودشون بپردازن و خط پروازی مستقیم از ایران به سوریه با کمک نیروی هوایی ایران ایجاد شد. و نکته جالب ماجرا هم اینجاست که حتی سوخت‌رسان‌های ایرانی هم در این عملیات‌ها حاضر بودند و در کل همکاری خوبی بین تیم ایرانی و روسی در این پایگاه حاکم شده بود. همچنین با توجه به حضور گسترده این ناوگان و نیاز به تامین سلاح و تجهیزات تعمیراتی این جنگنده‌ها بود که 2 تا 3 هواپیمای ایلوشین 76 و آنتونوف 124 نیز به شکل دائمی در این پایگاه حاضر بودند و پروازهای ترابری بین روسیه و ایران انجام می‌شد. و خب زمانی داستان ما جالب‌تر میشه که به شکل گذری و موقت هم تعدادی سوخو 30 و 35 هم همیشه در کنار دیگر ناوگان بمب افکن روسی در ایران حاضر بودند. و به همین دلیل بود که بخشایی برای تعمیرات نگهداری از همین جنگنده‌ها ایجاد شد که اختصاصاً برای روس‌ها بود. و یه جورایی بخش از زیرساخت فعلی پایگاه سوم نوژه هم برای همین جنگنده‌هاست
که نقش مهمی برای ناوگان آینده ایران خواهند داشت. ولی خب خلاصه داستان در تاریخ 26 مرداد ماه سال 1395 بود که وزارت دفاع روسیه حضور ناوگان خودش رو در ایران تایید کرد و این مسافت 900 کیلومتری برای پروازهای هوایی به خوبی هم در جنگ سوریه عمل کردند و قدرت بمب‌های چند ده تنی روسی بر اراده مخالفان سوریی چربید و به شکل دوره‌ای و ماهانه هم تعداد روس‌ها و متخصصان روسی حاضر در ایران نیز بیشتر می‌شد. تا اینکه اتفاقی مهم باعث خروج روس‌ها از ایران شد. در واقع در همون سال یعنی در سال 95 بود که دولت روسیه در پیشنهادی رسمی درخواست ایجاد یک پایگاه هوایی دائمی در تهران به ایران تحویل داد. که اگه بخوام ساده‌تر اون رو براتون معنا بکنم، روسیه خواهان ایجاد یک پایگاه نظامی برای خودش در ایران شده بود. دقیقاً مثل کاری که آمریکا توی کشورهای مثل قطر، امارات و عراق انجام داد. و خب ظرفیت این پایگاه به حدی بزرگ بود که بشه توش چند صد جنگنده رو نگه داشت. ولی خب کار به جایی رسید که ستاد کل نیروهای مسلح این درخواست رو به مجلس ایران برای دریافت قانون این کار ارائه داد. موضوعی که با مخالفت شدید نمایندگان مجلس ایران روبرو شد و در نطق‌های بسیار سنگینی که شده بود مخالفت ایران با این قضیه بیان شد. موضوعی که تنها به مجلس ایران ختم نشد و در اون دوره بود که نوعی حس منفی بر ضد روس‌ها در ایران ایجاد شده. البته به گفته نمایندگان مجلس، ایران مثل بقیه کشورها نیست که اجازه ایجاد پایگاه نظامی توی کشورمون به طرفی داده بشه. این موضوع توی قانون اساسی هم مخالفت شده. و اینجا داستان بود که تعدادی از مردم عادی که در حوالی پایگاه سوم شکاری همدان زندگی می‌کردند، گویا به متخصصان روسی حمله کردند و تعدادی از متخصصان روسی در طی این اتفاقات صدمه دیدند. و خب به دلیل به وجود آمدن یک جو ضد روسی در مجلس و بین مردم ایران بود که در نهایت متخصصان روسی و کل هواگردهای روسی در اوایل فروردین ماه 1396 از ایران خارج شدند و دیگه هیچ وقت چنین اتفاقی یعنی همکاری پیچیده و سنگین هوایی در خاک ایران بین ایران و روس‌ها شروع نشد. همکاری دو طرف و عملیات‌های شناسایی پهپادهای ایرانی در سوریه، انجام پروازهای ترابری و در نهایت اسکورت ناوگان نظامی روسی که از آسمون ایران عبور می‌کردند محدود شد. اینجا بود که این همکاری نظامی بین دو طرف به پایان رسید. ولی خب حقیقت ماجرا اینجاست که شایعات زیادی هم پخش شده بود که روس‌ها در طی این پروازها و انتقال جنگنده‌ها به ایران تعدادی جنگنده سوخوسی رو در اختیار ایران قرار دادند. و یه تعدادی از منابع معتقد بودند که این اقدام بین ایران و روسیه در واقع یه پوشش برای تحویل سری ناوگان روسی به ایران بود. موضوعی که حقیقتش میتونست که راه حل برای کشوری مثل ایران به حساب بیاد، ولی خب به نوشته برگ تاریخ و بر اساس شواهد عینی گویا این شایعات چیزی جز روایاتی ایرانی پسند نبودند و در کل جنگنده به ایران تحویل داده نشد. ولی خب یه سوال به جا میمونه: آیا اقداماتی که دولت ایران بر ضد طرف روسی انجام داد امری درست بود؟ آیا بهتر نبود که ایران از این ظرفیت ناوگان روسی در ایران استفاده میکرد و خریدهای خودش رو به شکل سری و در پوشش حملات هوایی به سوریه دریافت میکرد؟ سوالاتی مهم که برگ تاریخ بهشون پاسخ خواهد داد و ما به عنوان یه راوی فقط اونو برای آیندگان به یادگار میذاریم. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خدا یار و نگهدار.